فوندی ما میدونیم که یک سایت هم دارد به نام دیالوگ تیجه. ما اعلام کرده بودیم که ما روی خط مردمی رو که در زمان جنگ شهروندی کشته شده اند ترتیب دادن میخوریم و در روی خط ما نه طرفدار حکومت است و نه طرفدار مخالفت، نه دوست است و نه دشمن. نام، سال تولد، جای تولد، وقت وفات و جای وفات است. اگر دانیم کسبش چی بود همین است. ما تا امروز 2000 نام جمع کردیم. 2000 نام رو در سایت اعلام میکنیم. ولی طوری که من حاضر در اینجا گفتن که بعضی ها 100,000 آدم کشته شده رو میبینند. در اظهارات پرزیدنت تاجیکستان در یک از بیانیه‌های پرزیدنت تاجیکستان مقدار 157,000 تا ذکر شد. 56,000 در وزارت دفاع گفتگی. در مطبعشون البته ما نمیدونیم که حقیقت چقدر است. یک تا آدم مردنش این خودش فاجعه است. وقتی که درباره ده ها هزار آدم گپ میزنیم این فاجعه بزرگ است. من باوری دارم که زمانی در تاجیکستان قدرت پیدا میشه، این قدرت جمعیتی است و قدرت حکومتی است، رسمی است، غیر رسمی است که یک هیکل صلح میسازند که این با این هیکل صلح مردم برای سری تعظیم میآورند، برای خرسندی همین آبادی همین زمانشون و در اونجا یاد میکنند اونهایی رو که به این روزها رسیدن و فکر میکنند درباره اون که دیگر اون فاجعه باز نگردد. من بسیار میخواستم که در همین هیکلی که یک زمانی گذاشته می شود، امروز نه، امسال نه، ممکن این 10 ساله نه، یک وقتی گذاشته می شود، در زیرش یک کتابی کلانی باشد که در این کتاب نام آنهایی که وفات کشته شدند در همون سالها ثبت شده باشد. و برای ما اعلام میکنیم برای آنکه من بسیار میخوام که هر کسی که میتواند نویسد، ما به این جستجو مشغول میشویم، نویسد، ما نامها رو میسازیم تا وقتی که همین نام تکمیل کرده آخرین نقطه نگذاریم که ما معین کردیم، فوند ما کارش دوام میدهد با یاری اونهایی که دستگیری کردن میخوان، با یاری اونهایی که احتیاج به همین چیز دارند، با یاری اونهایی که ملت روحی گذشتهش یاد کردن میخوان، همین کار دوام که میخوایم که دستگیری کنید. شما اونچه که میدونید نویسید، فرستید به سایت و آدرس فوند